پرسش‌های فراوانی همیشه برای همه ما مطرح هستش که اساساً چرا خواب می‌بینیم؟ آیا این خواب‌هایی که می‌بینیم از کجای زندگی ما میاد؟ آیا خواب‌ها رو زندگی ما تأثیر می‌ذارن یا زندگی ماست که روی آنچه که شب‌ها می‌بینیم تأثیر می‌گذاره؟ این خواب‌ها سیاه‌سفیدن یا رنگی‌ان؟ اصلا از کجای دنیا میان؟ امشب در گفتگو با آقای دکتر مسعود عارف نظری، روانشناس بالینی که تحقیقات فراوانی در زمینه خواب دارند، به برخی از این پرسش‌ها پاسخ میدیم. سلام، شب شما بخیر. سلام، شب شما بخیر. متشکرم که شب تعطیلتون رو گذاشتین و اومدین به رادیو 7 تا ما رو با خواب‌هامون بیشتر آشنا کنه. آقای دکتر، ساده به ما بگین این خواب‌ها از کجا میان؟ خیلی ساده بخوایم بگیم این خواب‌ها از فعل و انفعالات مغز ناشی میشن. یعنی پاسخ سوال شما از دو جنبه قابل طرحه. یکی این که پاسخ فیزیولوژیک و دیدگاه فیزیولوژیک بدیم، یکی هم پاسخی هستش که بیشتر میشه گفت یک جنبه تکامل شناختی و تا حدودی فرافیزیکی یا غیر مادی داره. در جنبه فیزیولوژیکیش وقتی که بدن به استراحت میپردازه، فعل و انفعالات مغزی هم تقریباً به میزان بسیار زیادی کاهش پیدا میکنه، اما به صفر نمیرسه. در یک مرحله از خواب که بهش میگن خواب رم، به علت نیاز تکامل شناختی بدن فعالیت های صورت میگیره در مغز که با حرکات سریع چشم همراهه. این حرکات سریع چشم هم در پشت پلکای بسته صورت میگیره. علتی هم که فیزیولوژیست ها و روانشناسا در مورد این موضوع به دست آوردن این است که چون چشم بسته است، اکسیژن کافی به چشم نمیرسه، چشم نباید خشک بشه. این حرکات رو میکنه که اون مایع چشم مجددا خودشو بازسازی بکنه. خب در این مقطع خواب ببینه؟ در این مقطع که مغز داره، در مقطعی که مغز در خواب رم هست، یک سری تکانه های عصبی آزاد میشه که این تکانه های عصبی در قشر مخ ادراک میشه و اون چیزی رو که ما بهش میگیم رؤیا یا خواب رو ایجاد میکنه. اما این در مورد چگونگی رؤیا دیدنه یا فرم رؤیاست، مکانیسمشه. اما اینکه محتوای رؤیا از کجا میاد، این از جاهای مختلفی میاد. در نامه‌هایی که بینندگان شما، پیغام‌هایی که بینندگان شما فرستاده بودن، 3 نوع خواب بهش اشاره شده بود. یکی خواب‌هایی که یکی خواب‌هایی که ما بهش میگیم کاگنیزنت دریم یا خواب‌های پیشبین، خواب‌های شناختی، خواب‌هایی که بعضاً بهش رؤیای صادقه هم میگن. شخصی که خوابی رو میبینه که در آینده اتفاق میفته. یک سری خواب‌ها هست که ما بهش میگیم خواب‌های ناهوشیار، یعنی مثلا یک اضطراب امتحانی رو یک شخصی داره از امتحان ریاضی و مدام خواب میبینه. این اضطراب سرکوب شده، اضطراب کنترل شده و به ناهوشیار رانده شده است که در خواب به خاطر اینکه اون مقاومت‌های هوشیار یا مکانیسم‌های دفاعی فعال نیست، اینها میتونن بیان بالا و خودشون رو نشون بدن. یک دسته از خواب‌های دیگه خواب‌هایی هستن که بسیار رندوم اتفاق میفته و پیرو افکار روزانه ماست. یعنی مثلا فرض کنید که یک کسی میبینه که علی دایی یا کسی که میره خرید میکنه و میبینه که پول نداره. اتفاقی که در روز براش افتاده در خواب هم داره براش تکرار میشه. این اتفاق برای خیلی ممکنه افتاده باشه که در انتهای یک سفر طولانی با ماشین، مثلا اگر که یک روزه از مشهد اومدن تهران یا تهران رفتن بندرعباس، من چون خودم بچه تهرونم از این دو طرف از هر جایی به هر جای دور دیگه و شب خسته میاد میخوابه، شب باز ادامه سفر یعنی همینجوری رانندگی میکنه. یه دوست اتفاقا تو پیامکاشون خانمی نوشته بودن که من فوبیای دزد دارم و هر شب خواب دزد میبینم و هر شب هم زنگ میزنم به پلیس و پلیس میگه که فعلا نمیتونم بیام، خودت یه کاریش بکن. بله، این خواب بخوایم نگاه کنیم از دیدگاه روانکاوی، این خواب ارزش تحلیل داره. یعنی این شخص یک اضطراب شدیدی رو داره در خودش کنترل میکنه که اضطراب در خواب به شکل‌های مختلف خودش رو نشون میده. خواب‌هایی که انسان میبینه دزد به خانه‌اش اومده، اصطلاحاً میگن هویت شخص تحت خطر قرار گرفته و این به شکل سمبولیک در خواب به شکل
ورود دزد به خانه دیده میشه، یا احساس عدم امنیت در خواب میتونه به صورت دیدن دزد در خواب یا امثال اون اتفاق بیفته. اگر که بخوام یه جمع‌بندی بکنم، خواب‌ها 3 دسته هستن. خواب‌هایی که ما میتونیم بگیم که اثر شکم‌پری و اینها فقط یه خواب‌هایی میاد که معنا و مفهوم خیلی عمیقی نداره. نمیگم اونها معنا نداره، اونها رو هم آدم اگه بیشتر در موردش فکر کنه حداقل میتونه بفهمه محتوای افکارش چی بوده. یک سری خواب‌ها هستش که تکانه‌های به ناهوشیار رانده شده ما فرصت پیدا میکنن که بیان خودشون رو نشون بدن. یک سری خواب‌ها هم هستن که خواب‌های روح هستن یا پیغام طبیعت و پیغام هستی به ما هست که در خواب خودش رو نشون میده. اما کنار اینها همه این 3 دسته که فرمودین رو درک میکنم، به خاطر اینکه همه ما تجربه های از این 3 دست داشتیم. اما یه وقتایی هم یه خواب‌هایی هست دکتر که اصلا آدم نمیدونه اصلا چرا مثلا خواب یه آدمی رو میبینه که این آدم مثلا 30 سال پیش یه جای دیدینش، مثلا یه مثلا همسایه‌تون بوده در یک محله‌ای و بعد که حالا مثلا بعد 30 سال بدون هیچ دلیلی، یعنی نه بهش فکر کردید نه جای دیدینش دوباره نه هیچ، دوباره خواب این آدمو میبینه. این تو کدومی که از این دسته قرار میگیره؟ این توی دسته خواب‌های، حالا من این کلمه‌ای که دارم میگم کلمه فنی و علمی نیستش. من این رو خودم دارم، این نامگذاری شخصی منه، برای اینکه ملموس‌تر از این نمیتونم توضیح بدم. این جزء دسته خواب‌های روح قرار میگیره. خواب‌هایی است که از ناهوشیار جمعی ما، اونجوری که یونگ مطرح میکنه، از ناهوشیار جمعی میاد بیرون. ناهوشیار جمعی ما سرشار از کهن الگوها و سمبول‌ها و پیام‌هایی است که بشر و کلاً موجودات زنده در روان انسان به ودیعه گذاشتن. وقتی که ما یه همچین خوابی رو میخوایم ببینیم، زبان روح، زبان ناهوشیار جمعی با زبان روزمره‌ای که ما باهاش صحبت میکنیم متفاوته. بنابراین باید به یک زبان مشترکی با ما صحبت بکنه که مثلا اون شخصی که شما 30 سال پیش میشناختید و در خواب میبینید، این رو یک روانشناس میتونه کمک کنه، تحلیل کنه، ببینه این سمبل چه مفهومی در روان شما هست و بعد پیغام خواب رمزگشایی میشه. خیلی سخته نه؟ کار شما اینه؟ تعبیر خواب یکی از کارهای بسیار بسیار پیچیده است و خیلی خیلی مهارت و تخصص میخواد و تکنیک‌های بسیار زیادی داره. بله. یکی از کارهایی که به هر حال ما روانشناسا در صحبت با مراجعینمون میکنیم بررسی محتوای خواب‌هاش. یعنی وقتی که یک کیسی میاد سراغ شما، بیماری میاد، مشخصا اشاره میکنین که تو چه خواب‌هایی میبینی؟ من بسته به نوع بیماری. بله. حالا ما اصطلاحاً بیماری نمیگیم، میگیم مشکل. بله. یه آقایی که مثلا بر فرض مثال با خانومش مشکل داره، یا یه کسی که میخواد بیاد مثلا کنکور بده، میخواد روش‌های مطالعه یاد بگیره، خب ما خیلی ممکنه به خوابش کاری نداشته باشیم. ولی در برخی از شرایط، در برخی از مشکلات، اصلا من به مراجعینم میگم که یادداشت‌های خواب بنویسن، یعنی خواب‌های شبانه‌شون رو بنویسن و بیارن و بخونن و بررسی بکنیم. و بعضی وقتا رازهای شگفتی برای من و خود اونها باز میشه که برای من تعجب برانگیزه که چطور یک خواب ساده میتونه یک پیغام اینقدر ژرف داشته باشه. خب حالا تو بخش بعدی که بیایم بدون اینکه ذکری از نام هیچ مریضی چیزی مراجعه کننده ای بکنید، میتونید یه نمونهشو برامون بگین که مثلا از چی به چه نتیجه‌ای میرسین؟ بله. میریم سراغ شماره 2، برمیگردیم با آقای دکتر بحثمون ادامه میدیم.